Production by Naji Music. بهم گفت خودت مقصری. هر وقت میخواست بودی، هر وقت نمیخواست بودی، همیشه دم دستش بودی. یه وقتایی با هم میرفتی که دلش واسه تنگ بشه، که قدر بودنی تو بدونی. نگاش کردم گفتم اگه بدونی وقتی میری نمیاد دنبالت هیچ وقت نمیری، چون نمیخوای باور عوض بشه، چون نمیخوای از دستش بری. دیجی حمید خارجی. تو صدای قلبم نظاره کردم برم یه جای سر کردم، نه فقط اومد با ادامه عشقم اجاره کردم توان به جای حسرت، حساب سرمشق اقامه رحمت، یه قاصدم از قدم به راه مقصد، همه واسدادن چراغ سبزم ایمان تحریم عراق زخمم، یه قاب کج نگاه درای تختم، قفس و آواز هوای بستم، نه فقط مرگ علاج دردم، نه من به زندگی علاقه مندم، با خدا هنوز تنگ رابطم، به نظر دارونه یا قطره های عشق، به نظر تامونه یا لحظه های سر، به نظر قانونه یا وزنه های شر، خنده های کج بحث پاره حق، تخته های درس بچه های پرد، دور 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 حد فاصلم، تو صدای تو من صدای من، کرد تو مرموز، بیا فکر نکنیم به جنگ، خون مسموم مجبور، مسئله زندگی من بود، بی جواب مغزای مشغول، اعلانات کائنات هر دور از اندوه اشرف مخلوق، تو فرمون تو دستای شر بود، بحثی نریز ندیده نیست، مادر طبیعت زیر تربیت تیغ، تبرها رو بشکنیم فقط میشه تیغ، تکمیل تیم اگه با حق دیدشیم، فرجام این قصه تو زانوهاییه که بی‌حسه، تا وقتی قلم دستو میچسبه باشه ماشه دوله میچسه، فرجام این قصه قدمی که به مقصدش میرسه، بروج به هزار تا از زیرسه، خوابم نبرده میگه کی قصه، فرجام این قصه تو زانوهاییه که بی‌حسه، تا وقتی قلم دستو میچسبه باشه ماشه دوله میچسه، فرجام این قصه قدم که به مقصدش میرسه، چند بار خدا رو تو آینه میبینیش، فقط نگاش میکنی یا بد میگیریش، فقط به اون حرفای ته قلب تو میگی دنیا و اخلاق گنده شدی، دلتو میکنی دراشو کلیدیش برن، نکنه یه روز همیخن دارم بلیدیش کنن، تنهایی تو اون فهمیدن خودت هم اینو حس میکنی که تو لحظه ها میزنی دست و با خندات نیست ته دل، میخری از کجا میبری دست و بالا، میخوای از خدا به بار بارون آروم، گه خدا ببره زخماتو میگی میشه آروم، مگه مغز تو که مریضه با تا اون زده ولی هست یه نمور هنو ته دل تو میتدوی توقف تو راحتن، تا اگه بگه پولیس صبر میکنی تو برسه صبح، گرم نفست گرم طرف فلز صبح، با آب میکنی با دم داغ جخ زده ها رو، همین رسمش مجدی نگی مسخره ها رو، اگه شده روح پاکت مریضت تا آسمونت، اگه شده خاک سریعت تو رفتی، اگه راه تو رو خوابت مریض تو قوی تری باختن و یادش نگیرم، اگه شده روح پاکت مریضت تا آسمونت، اگه شده خاک سریعت تو رفتی، اگه راه تو رو خوابت مریض تو قوی تری باختن و یادش نگیرم. دیجی حمید خارجی. شبا میخوابی رو دل نوشتاد تو نیستی، روزا میزنی قید اجتماع، همه بریدی و حال نمیکنی، با هیچی با هیچکی هم تاب نمیخوری، گم میشی لابلای دود سیگار، از آسمونت هم همیشه چاله چوله میباد، توی مسیر همیشه سنگینه فکر، تو تنهایی میشی نگاهی نم زیر فکر، ثانیه ها خوب و بد میشه رد چه سخت، کم حوصله زیر خط فقره، نگاه مهربون آدما رو ببینم اینا مثاب همدیگه رو میرسن به وقتش، ولی تو دنیا تو میچینی رو میزه، سیگار و فندک و ویسکینی تو شیشه، حرف بس تو دل و خسته است تو ارزشت بالاست با اینکه هیچی نی تو جیبت، که دل داری کمتر از آفتاب، قدمات محکمن و سخت‌تر از آستان، تو باید هر چیو که دوست داری بیاری به جنگ، با قلب سفیدت با سیاهی به جنگ، سرگردونی مثل فندکه، پرم میکنن مثل من دکه، تنهایی با فکر و خیالات، نمیدونن چی میکشیم میگن نچه، دنیا میپرسه چند مرده لاجی چیزی نداری تو چند قطرش، حاجی داری میشه شرمنده تن، کی میخوای رهاشی از بنده تنهایی، انگاه صدا دلا زود در میام، دود چسبی زخم زود برمیام، ما که نخواستیم یه روز خوب بابا، بگو یه روز خوب در میاد، توی بند احساساتم ولی با این احساساتم، بگو کی دادش با یادم خدا فرشته ی آدما، من موندم و نقش دقیق و وطنی که نمیره نقش قلبمو، منو مغزی که رد داده راحت، همه دنبال فردای راحت، منم دنبال مرجای راهم، اصلا زندگی چیه بزا بره یه جا غمون، تنهایی میشه سزای عاشقامون که حتی نکرد به گدای نگاه میگن، توی بنزشی گدای نگاه میگن، حاجی زندگی بی من خوشه دارم میخورم ازش تا که سیرم کنه، بیرحمانه میرم چونه یه حسی دارم انگاری دیرم شده، آره مگه سنگ نگی جنگ و هل دادم تا آخرش، زندگی بعد مرگ گم میشم تو باورش، میشم میده یه ریشه غربت که سنگ برد میکنم تو شیشه عمرمو، حاج آقا من دستمو زدم برگشتم، مرگ و زندگیم هیچ فرقی با آدم نمیکنه، چون من با 5 سال خلاف یه جوری زندگی کردم که شاه نکردم،
من از دنیا هیچی نمیخوام، فکر مرگ و قبر و هرچی هم شما بگین کردم، ترسم هم نیست. ولی بگی اینجا شروع میکنی این یه کار رو با من نکن. با اون خونه کاری نداشته باشه. پای شهر نشستم جنبه میخواد که خانواده من نداره. یه لحظه بایستم. دیجی حمید خارجی. آغاز قصه تلخ این بیماری همیشه مثل صحنه توی صورتمه. اینکه زندگی جنگه و بگی به چنگ اگه جایی رو میخوای، قدرت اگه فردایی رو میخوای، قصه درد مشترک تموم ترکای جامعه واسه نگاهی که نکده رو تلخه. یه لحظه بکن مجسمی جنگ و موفقیت یعنی قلب تو کم کن. میشکنیم تا راه هست مریضیم، پیش یعنی بالا پس یعنی زیر. نقطه زندگی شعبت بازی قدرت، آباد نداره زبون دکنت. بیا پیک بزنیم با جرأت. هنو باید دارم صحبت، چند سالی است که با غم میخونم. اونا که منو دنبال کردن میدونن روزای کمی بود که رنگی بودن. زخمی شدم وقتی جنگ پیش اومد. چقدر انسانی بود از عشق یا هرچی دهنت داری یا کفشت برسه تو دستت حقت. حتی وقتی میگن نمیتونه شهرستانی رب کردم با هدف بهترم. درجه یکم رو درجه یک طرف. این واسه اونا که نسخ شعرم ادبیات بیادب شعر بلد. همه گنده ها تو نول سهرم شدن وقتی کوبیدم قلم زندم و تو هیپ هاپ زمان گفت میرم. منم فقط نوشتم هنو خونم تو کولم، هنو کلی قدم تو کولم، هنو دستای قد تو کولم، هنو موی بلند تو کولم. من مسافر زندگیم اما هنو مردم تو کولم. ولی باید زندگی کرد، ولی باید زندگی کرد. هنو خونم تو کولم، هنو کلی قدم تو کولم، هنو دستای قد تو کولم، هنو موی بلند تو کولم. من مسافر زندگیم اما هنو مردم تو کولم. از بچگی بهم گفتن بزرگ میشی یادت میره. من کوچیک شدم و یادم بود و این یادم داد که واقعیت همیشه خلاف گفته هاشو خواهد بود. نقطه این آهنگ حالت روحی الان منه، نه خوشگله نه زشت نه عام پسند، نه واسه مهمونی خوبه نه توی ماشین وسط یه جاده پر از منظره قشنگ. نه خوبه نه بد نه درسته نه غلط، نه سیاه نه سفید خاکستریه. این یعنی رنگ واقعیت، واقعیتی که میگه کل زندگی بازیه. رویاهات میکشن جلو، خاطراتت میکشن عقب. چی میمونه ازت؟ یه چیزی میشی به عمق افکار تو به طول زندگی. ولی این مهمه کی رفتنی یکی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرز. یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. ولی این مهمه کی رفتنی یکی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرز. یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. فقط با چند خط شعر خوندنی. زندگی یه مجموعه منظم از بی‌نظمی هاست، یه مجموعه معقول از بی‌عقلی ها. له شده زیر پای عرف اجتماع، خوب ولی اشتباه. من ترکش کل جنگ ها تو شونمه، من لای همین آهنگ ها خونمه. دیجی حمید خارجی. این موسیقی واسه من عین بودنه. شما چی؟ شما که مام میهن و مالیدی زیر بغلت که بو نگیری. شما که خوبها رو بد کردی با اون مرزهای پیچیده و در همه مغز تو رو رد کردی. این یعنی له شدن کلیشه ها نوبتی. این یعنی وطن ولی آدمای غربتی. این یعنی موسیقی مدرن تو جامعه خشک سنتی. منو میبینی جلوی پا هیچ قد پایی نیست. تو استراب دستهای پر آرامش دستهای خالی نیست. از این زمین نفرین شده تا آسمون بکر راهی نیست. منو میبینی حتی افتخار میکنم به اشتباهام. یه روزی همه چی رو ول میکنم، وسط خیابون شعر میخونم. اگه کسی بهم گفتار اشکالی میگه منم یه خطای انسانی. یه روزی همه چی رو ول میکنم، وسط خیابون شعر میخونم. اگه کسی بهم گفتار اشکالی میگه منم یه خطای انسانی. چیه منم همون که خودت زایدی، روزی سه بعد از کش بایدی. بیت المال و حیف و میل کردی، پولای بیممون رو پس نمیدی. خب تو این قافیه و بس که باید برا تو حیف و میل کنم. بیت المال من مقدسه، نم مثل تو قلنگ و باز. چشاتو درشت نکن آقا، ما که زورمون نمیرسه به شما. ولی به تفت از اون روزی که آخر بچت بگه کیو میگه تو این آهنگ. نسبت مغزه تو پوک میکنه، ایدئولوژی تو رد تو میخوره. لعنتی یک کمی عاشق باشی، نکسی طرد تو خوب میکنه. که این همه روزنامه چاپ کردی، دروغ و با دروغ باک کردی. این راست این ستاره رای مردمت راه رفتی. منم هاتی که دین گفته شیر تو زلت که میافته. منم یه آدم معمولی عصبانی حالم خوب نی. یه روزی همه چی رو ول میکنم، وسط خیابون شعر میخونم. اگه کسی بهم گفتار اشکالی میگه منم یه خطای انسانی. یه روزی همه چی رو ول میکنم، وسط خیابون شعر میخونم. اگه کسی بهم گفتار اشکالی میگه منم یه خطای انسانی.
بچه خدافظ، همیشه سلامت باشید و سرحال، همیشه میگم.